Magari تو رو گیر نکنم خب اگه ما پست تو رو نکندم هرچی بس لا برات کی پر میگردی؟ پس برات کی میگردم؟ گل را تا کسی مورده؟ کوکی پاک به درخت بسته کرده بگرفته. به کجا؟ اونجا بگرفته گیلا؟ آفرین البته بسته که به درخت بسته بود. بریم. خب پولار میجونی اتا کسی نیرولوه؟ گیلک جو از امی 200 به تو میدم 100 به خون میله کو رشوت نمومه حرومه من نمو ولی میله نمیکنی؟ نه باشه نیلیلا بیا شاید همه 200 بده به من رشوتی نیومه فهمیدی؟ تو که میگی من رشوتی نیم با میگی نیرولا بیا 200 پولا خور میده ای دمی صد پیدا میشه گیپا دلچینی پیدا میکنه آفرین آنه میگو نزدیک خونه رنگاک تو بزیر خودتو صاحب یک چی وکو نه نمایه رنگاک تو به خاک پیش به تیر شدی گفتی ما نیرولا مونده نباشیم بدیدی که من سر خور بگریشتم هل لگک دل مروش بدی آمده کسی من خالی کردی تو نفهمیده که تو آخر به تو گیر میکنم آنه 4 تا 5 آنه اوکی آنه پیلا شما یاری گیلک جو خیر بینی زنده باشین خیر بینی جزای بدیز نیکیه خیر بینی گیلک جو شال شدم تو صبر بکن این باباره پیش نانیو شال من بدن گم نشه بگم بیبر استا چو تارده چی؟ تو دامه که بیبر شو تو دامه که پول بکردشتی چرا نامدی به من نگفتی که من صدری بیا 50 با ما نیرو لام پول بکار دارم که با تو میدادم که من سر خوب بگشتم تو میدی کسی مر خالی کردی من از تو پرسان کنم ها زدم این پولا دیگه نفر میدی به دستمه ماما نیرولا همی دفعه یک بیعقلی بود شد دیگه ای کارا نمیکنم بعد کنم بازم شیر مادر همی گیلک آفرین واقعیت من مسئولیت اجرا میکنم واقعیت همون تا که به من بگفتی همون تا خدمت هم میکنی همون تا که به من گفتی رو پیدا میکنم همون تا پیدا کردی اگر امروز گیر نمیکردی من از کجا پیدا میکردم خرج میکرد پولا حالا پولا مر چیکار پولا به کسی منه کوکی هست دیگه هست پولا یا نه هست دلجان کم بوت کنی نه میگم دیگه که اشتباه نمیکنی نه دیگه من ببخشم میدفعه گیلک تو آدم به صفت ارباب به می مردم بستاد شد سیکو دیگه دفعه آخر تو باشه که دیگه اشتباه بکنی چشم ماما نیرولا خیر بینی گیلک خیر بینی یک جان از تو تشکر برو دیگه خوبه دیگه سیه باشه خوبه برو دیگه گیپا گوش کالم به گل روی نیلیلا بفهمیدی اگه دیگه تو دیدم که یک خرگوشی از ایمی غله محله بجینده بشی ایت طور بزنم خوب که تا به 6-7 ماه مادر پیار تو نفهمه که تو کجا تو زخمی شده برو دیگه قیافه تو سایکو گیلک جو خیر بینی خدمت تو میج با خدا کرده نمیتونم واقعیت خدمت میکنی خیر بینی واقعیت ما از تو خوشیم وظیفه مونه خیر بینی خب ما کار خدمت خیر بینی چای خورده میره خود ما تشکر باشه بریم خدا حافظ سلامت باشین خدا حافظ خدا حافظ گیلا دل چینی گیلا ما از تو خیلی خوشم پلا شما رستی ها پلا شما باشه با کار داری باشه گیلا سیه ما کسی خوب بریم کوکو بریم اگر ماسم بجی برو شاق و تا گوش میزدم خیلی ماما جو خب ما میتونم ماسم برم به شهر خب میفهم یک بچه شیرین عقلیه هر کس به داخل منطقه رو دوست دارم اما می که بخاطر از به داخل منطقه شوخی خیلی نکنه گفتم من میرم به شهر میرم میمون بودم یعنی بعد گفتم تو به این منطقه متوجه باش که کسی سر کوچه میشینه مثلا نغزار بشینه کسی دوزی میکنه یا ای که مثلا کسی کج را میره همون فکر کرده که تو مشکل کجبوله بکردی طور بزده
خیر ماما جون ما از طرف از اون خیر میکنم. اون روز زمین همسایه ما پای نرم شده بود کج را میره جلوی به گلک بگیره چرا تو کج را میری. پس ماما جون به مثل روزی که ما به دی نبودم این غوغا با پا کرده به هر کس مزاحمت کرده ها. حالا ما گلک دیگه هیچ چی شده گذر ببی. خود دیگه ماما جون بکو بیا ما تو آخر او کمک شیرین عقله و امروز روز که رفتم گفتم تو ارباب باش. خیر بریم ماما جون مشکل نداره بازم ما از طرف از اون معذرت خواهی میکنم. تیار باشه. بریم ماما جون خدا حافظ تو. فیلا بزن از اینجا ماشا میگیری از کجا؟ از چیز از می که بچه ها چیز نکنم پرشته امیتا کنم اما با جبا آها از ارباب صاحب بله نه دیگه ما که مزدور در خونی نایم دیگه واسه خود سر روز من نگاه داشتم یا سر روز یا 4 روز دیگه طال کنه آمدم بفهمیدی انا دیگه باز من که همون سالونه یم دیگه اگه که بشکشی چیزی دادم خیر اگه ندادم دلچینی خب گپی نیه دیگه ما که معاش ندارم من دیگه منتها سیاست می خیلی میچیلید نیه چی رقمه اولو جامع گل همسایرم باشکل خود پریش میرم تا گوشی دادم با چپات جیپا کردم بگرفتیم به درخت بسته کرده بود آنی ارباب صاحب بیا آمدم آنی بیا آمدم سعی کنیم سلام علیکم مندانم باشیم ارباب صاحب گلک اشتنی؟ اشتنیم جان جارت یار هستیم خیلیته جان تو جوره فضل خدا زنده باشیم با میگم به تا دی قوقا با پا کردی اشته قوقا چیه قوقا جمع گل دیدم به چی نور آمده گفت جلو مرچخ داده میل رگ باسکل خود کج رای کردم به تا گوش مزده نه ماما سعی کنیم ماما جبار ارباب صاحب شما گفتین که برتگه کج را میره یا که به تا محله کج را میره یا که دیگه جمع گل میگیره ایتا باسکل خوری تا میکنی تا من گفتم به کل ما مردم میخوره هل چپات من بیامد پیش آمد مثلا بخورد به تحریو بازم گفت خیر باشه گیلک به قیافه تو میای که ارباب شی خب او همسایه بغل دستنو خب پای از گل لغت کرده نرم شده پا خو ایتا میگذاره او رو هم که میگم جلوی بگرفتی نه خب شما نگفتین کج را میره مرتکه خب کج را میره خب کج را میره پا از من نگاه کردم ماما جبار 80 سنتی کج را میره گلک جو نگفتین که دوزه بگرفته برای من نیلیلا بپرسین خبر شیم دوزه گرفتم که؟ بله پریروزا تو به داخل محل دوزه گرفتی؟ بله به چلم از اون ناینایه گیپک آن دلچینی آن لستی دلچینی راست میگه اشتنه به درخت بسته نکرده بود ماما جو پولا نیلیلا بجنده بیده تا کسی و خواه بوده خوب پولم دومان مروردشته تا کسی و یه خواه بوده بیامونه 20 تا کسی وردشته با جستم 3 ساعت که دومان ما برای میگرده آخر گیلک اون پیدا کن و درخت بسته کن آفرین بله آفرین ولی این دو کار تو اشتباه بود نباید این کار انجام میدادی پرش داده خب اور بگرفته بودی بری از میفهمیدی چی میگفتی ماما جان امی کار تو اشتباهه تو باید باسکل کی میکنی راه و راسته بری نه که بزنی با تا گوش کرم ماما جبار من کبر غرور آمده بود به پیش من کبر غرور داشتم نمیفهمیدم که من کینم از او لیاس خب گیپاک چیکار کردی بزدی بسته کردم به درخت 200 در بستوندم بدادی به دست نورولا پس لا بدادم به دست کیسی خو کپیلا سکوبمی سه روز ما به دی نبودم چی قوقای به داخل از این منطقه با پا شده اما او دو کار تو اشتباه بود همه جمع گل من ببینم از سر خو بالا میکنم ماما ارباب صاحب میزنم هم تعمیش یلیا کی اول به من گو خیره باشه ما برات به شما شیطونی میکنه گلک جو او از خو پیر مادر داره خب باشه کوشش کو هر کسی که به داخل منطقه کج را میره او بس از اون نیه که منطقه پای نرم هم باشه کج را بره تو جلوی چرخ کج به معنای از این که طرف خود مینوزه به باغ باغچه نهال میشکنه درختار میشکنه این میگم را کج این دو کار تو اشتباه بود ولی این کار تو که گیپاکر بگرفتی و به درخت بسته کردی چکار کردی؟ کولار استوندی این کار تو آفرین داری که امشالله باز با خونه برم امشال میگم که
خوب دیگه مو تک لقمه چربی تو هم تا یخچال نگاه داره نه آشه مانده نمیخوره نگه مکتوب بخی گلک جو برو به سارا سکم گوار هم صبح او دادی ندادی علا پندختی چیکار کردی او خوره نپور چیز شلیار سر زدم بردم بازم یا چه کاری برو از ایونا خبری بگی خوبه بخی دیگه بخی من دیگه مسئولیت خلاص شدم از امروز دیگه مسئولیت تو خلاص شد اربابی تو خلاص شد اما عمد پودی که بودم ها خب بابا تو یک وقت یک وظیفه میدم مال بخی برو از گوا خبری با بگی کی میریم شهر هر وقت که سر روزه بمی چند وقت یک مسافری به یک جای دارم خودی بچه من برم بغنده ها باز اگر رفتم با تو ارباب استادم بکنم با فعالیتات رو ببینم چی کار میکنی نبست از این که طرف کج بره به تا گوشی بزنی یا مثلا از این پرشته به تا گوشی بزنی این کارا نه کارایی بکنی مثل گیپاکه که به درخت بسته کنی دلچینی بخزی مرکت کنی میری چند دلچینی میته خداحافظ میریم ما سلام علیکم ارباب صاحب خیریات بخیری یار هستین کجاییم که سر روز به کل معلوم نی همین تا خودی هم دیستا رفتم هم شهر کم کارهای داشتم پیش بردم تیار هست نیرو الحمدلله چه خبرای زنده باشین قرار قراری مادر پرزالشتنه خوب شکر تیار خوشحال هستم سر سارا پرتوی شکر کنیم دیگه مجبوریم بعد یک لقمه نونی بدر شیم امنیت برقراره شکر الهی شکر ارباب صاحب واقعیت همون نفری که ما مردم میخواستیم همون نفری هم شما یواز خود تعیین کردید خوب هم که اور بدیدم با ما گفت اگه چرت نزن گفت اگه من دوز پیدا نکردم گفت اگه من به می منطقه دیگه نمیستاکم باور بکنیم که اگه 20 دقیقه نیم ساعت تیر شد دیدم ما خبرم که بیان الان دوزه بگیرفته یعنی واقعیت آدم فعال بوده ماشاءالله بزی گله خود تعریف کرد پیشتر اعمال بگفت که من پولا نیرولار پیدا کردم که گیپت جنده بوده اصلا من نمیفهمم که من چی رقم کنم بیام از پیش متیر شد خودم مونده نبشی هم بداد راه خور بگیریم برا من اونجا سر خوبم سر پال باش بگدشتم واسکات کنم من پیش کو بگدشتم باور بکنین بیاد 20 دقیقه نیم ساعت بیشتر نشد وقتم واسکات خبر کن دستا خوب کیسا کدوم خدا بده کنم خدا هدایت کنه بعض پدر مادرها که اینا رو بعد همو پدر مادرها به اولادا خو یاد دام که مادر جون اگه به صحراها میری یک چیزی میبینی دسترزی نکو به پال مردم به مثلا اگه خربزه طلب میکنه بنجورمی میکنه دسترزی نکو اگر هم چیزی می برو موضوع طلب کو بچه بوده بیعقل بوده خب همینطور از سرا بدر شدم گفت کجا میریم گفتم میرم به شهر میرم از این ساعت تو ارباب منطقه باش خب آفرین البته یکی دو تا کمک اذیت کرده بود عمو جمگل تلف کودک جلوی چرخ داده بود باسکل پرش با چپات زد جمگل هم شوخیه اما خبر دارم اما رو میشناسم باز همو همسایه بغل دست اینو قد بلنده است بریکا که پایو گل لغت کرده بوده شمسدین میگی او کج را میفته گفته تو چرا کج را راست میگه شمسدین خب خیر الهی شکر که اگر همون دو کار از او خراب بود بازی کار از یا خوب شده که پولاتور پیدا کرد خدای واقعیت با ما خدمت کرد ما خوشیم از او بعد از شما که اگر شما مثلا یک وقتی که به جای بریم یواز کنم آدم استاد کنیم فکر کنین که شما سربلند داره بریم چشم من امشالا با این وقتا یک سفر کوچک دارم باز اگه برم همون استاده میکنم برای شما خوشیم ما با واقعیت خدمت میکنم بریم خدا حافظ شما